توی رستوران‌های عربی یه پیش غذا هست به اسم محمره که خیلی هم خوشمزه است. امروز قراره این دیپ متفاوت رو درست کنیم که خیلی شبیهشه، اما با کمی تغییرات. عطر و طعمش از اصلش هم فوق‌العاده تر شده. ممنون میشم اگه هنوز عضو کانالمون نشدی دکمه سابسکرایب رو بزنی تا آموزش‌های بعدیمون رو از دست ندی. با اکوکوک همراه باشید. برای درست کردن این مزه عربی جذاب 2 عدد بادمجان رو بدون اینکه پوست بگیریم از وسط نصف کنید. 2 عدد فلفل دلمه قرمز بزرگ رو هم از وسط نصف کنید و داخلش رو تمیز کنید. داخل سینی فر بچینید. داخل بادمجونا رو با کمک چاقو چند تا برش سطحی بزنید. مواظب باشید سوراخشون نکنید. روشون کمی روغن زیتون و نمک بپاشید. نصف یه نون همبرگر رو اسلایسی برش بزنید. نان پیتا یا نان لواش رو هم مثلثی خرد کنید. نونا رو توی سینی فر بچینید. و همینطور نصف پیمانه گردو. به همراه سینی دیگه داخل فر از پیش گرم شده با دمای 200 درجه سانتیگراد به مدت 20 دقیقه بذارید. توی این مدت حواستون به نونا باشه تا نسوزن. سینی نان و گردو رو باید زودتر از بقیه و موقعی که برشته شدن خارج کنید. وقتی بادمجون و فلفل رو هم از فر درآوردید میتونید داخل ظرف با در بسته به مدت 15 دقیقه بذارید بمونه تا خیلی راحت پوستشون کنده بشه. پوست فلفل دلمه رو جدا کنید. با کمک یه قاشق داخل بادمجونا رو هم در بیارید. داخل میکسر نان باگت یا همبرگر توست شده رو بریزید. گردوها رو هم اضافه و میکس کنید. حالا بادمجونا و فلفل دلمه رو هم بهش اضافه کنید. 2 قاشق غذاخوری رب انار، 3 حبه سیر، نمک، فلفل سیاه و پودر زیره سبز از هر کدوم نصف قاشق چایخوری، چند قاشق روغن زیتون، آب نصف لیمو ترش تازه، بریزید و کامل میکس کنید تا یه دست بشه. عجب رنگی. دوستان بنویسید که برای دوره همی یا به عنوان مزه چی برای مهموناتون سرو میکنید. کدوم خوراکی همیشه میمونه و هیچ کس بهش دست نمیزنه؟ مهمونای خودم هیچ وقت به پنیرا دست نمیزنن. همیشه خوش میشه و باید بریزم دور. حالا داخل ظرف سرو بریزید و سطحش رو کمی صاف کنید. نونای پیتا یا لواشی که توست کرده بودین هم کنارش توی سینی بریزید. با روغن زیتون، سماق و جعفری خرد شده تزیینش کنید. به به، عجب رنگی داره. از طعم بی‌نظیرش هم نگم براتون. یه گزینه فوق‌العاده است برای دوره همیا که اگه برای مهمونات درستش کنی همه ازت دستورش رو میپرسن. نوش جان. اگه از این نوع مزه ها خوشت اومده حتما ویدیوهای توی کانالمون هم ببین چون مشابهش زیاد داریم. لایک هم یادت نره.